سلام، وقتتون بخیر. امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز میخوایم با یه ویدیو کاملا جدید شروع کنیم که راجع به دانشجوهایی که داخل اینجا کار پیدا کردن و حالا ما با تجربیاتشون آشنا میشیم و وارد زندگیشون میشیم و بتونیم یه کمکی کنه به قولی به بچه‌هایی که قرار بیان و دنبال کار بگردن در حین تحصیلشون. و امروز دوست عزیزم هم و همکلاسی خوبم و اینجا داریم. یکم خودتو بیشتر معرفی کن واسه بچه‌ها و یه به قولی بک‌گراند زندگیت هم بگو که اصلا چی شد مهاجرت کردی. یه خودت اینا رو خلاصه کن بگو. اوکی. خب من سیمینم، 22 سالمه. بعد تو ایران گرافیک خوندم، هنرستان رفتم. بعد 4 سال کار کردم. دانشگاه نرفتم چون میدونستم از اول میخوام مهاجرت بکنم. بعد پارسال مهاجرت کردم به ایتالیا، تریسته. بعد اینجام که بیزنس میخونم. چی شد که حالا بیزینس انتخاب کردی؟ خب به خاطر اینکه هنر پول توش نبود. بعد فکر کردم که هنر پول توش نبود. بعد رشته چه مهندسی نه آخه؟ چی؟ چرا مثلا رشته‌های مهندسی نه؟ خب علاقه نداشتم دیگه، چون مثلا تو تیمای مارکتینگ تو ایران بودم. بعد میدونستم که حالا بک‌گراندی داشتم که توی بیزنس و حالا مارکتینگ و اینا خیلی بیشتر پول هستش. گفتم که حالا در آخر سر اینا رو یه جوری با هم میکسشون بکنم. چقدر عالی. بعد اینکه حالا یه سوال کلی‌تر بخوام بپرسم اینه که از مهاجرتی که کردی راضی هستی؟ الان از یه ساله که فکر کنم اینجایی، درسته؟ تقریبا 9 ماه میشه. ولی خب راضی؟ چطوره؟ آره کاملا اوکی هم، چون حالا من خودم برادرم هم اینجا بودن، یعنی کاملا با لایف استایل اینجا آشنایی داشتم. میدونستم اینجا بود تقریبا همه چی رو میدونستم. آره مثلا 5 سال پیش مثلا داشتم مهاجرت کرده بود اینجا، مثلا میدونستم که حالا چی در انتظارمه. میدونستم که حالا اونقدری که حالا گل و بلبل نیستش، اونقدری که ملت میگن، یا اونقدری هم سخت نیستش. چون میدونی کلا پس در کل راضی؟ اگه در کل آره. برگردی عقب دوباره ایتالیا میای؟ 100%. چقدر جالب. آخه بچه‌ها بیشتر اینو نمیگن. نه میگم، چون من دقیقاً در طبق انتظاراتم بودش. چون میدونستی قراره چی ببینی و اینا. آره کاملا آماده. شوک نشدی؟ آره آماده اومدم. خوب. بعد اینکه خب بریم سر قضیه هستم مثلا اینکه کارو اول بگو کار چیه، کلا چجوری کارو پیدا کردی؟ خب من دنبال کار بودم. بعد میدونستم که حالا توی بار و رستوران و اینا که نخوام کار کنم تنها آپشنم بیبی سیتینگه. بعد حالا فکر می‌کردم که خب اوکی از کجا بیبی سیتینگ رو پیدا کنم، ولی یکم تو سوبیتو و اینجور سایت‌ها. تو سوبیتو هم حتی ممکنه پیدا شه؟ آره ممکنه پیدا شه. مثلا یه سری سایت‌ها هست سوبیتو و سایتلی و اینا بودن که من دنبالشون میگشتم. ولی خب من خودم حالا همخونم یه دختر ایتالیاییه، بهم گفتش که خب توی گروه‌های فیسبوک هم مثلا لوکالا میگردن پیدا میکنن کار و اینجور چیزا رو میذارن. منم گروه رو پیدا کردم، مثلا همون به ایتالیایی سرچ کردم. ایتالیایی بد نیست، مثلا آدو پس ایتالیایی بلدی دیگه؟ صفر نیست اصلا؟ صفر نیستش. آره در حد اینکه مثلا با بچه. یه سوال خیلی کوتاه، اینو شما داخل ایران یاد گرفتی یا اینجا یاد گرفتی ایتالیایی؟ داخل ایران چند سال پیش کلاس رفتم، ولی خب فراموش کردم دیگه. آیلتس گرفتم و اینو کلا فراموش کردم. پس در واقع اینجا یاد گرفتی؟ آره اومدم اینجا ریویو کردم، دوباره کلاس برداشتم و اینا. خیلی هم. پس سطح ایتالیاییت الان A2 درسته؟ چند روز پیش B1 رو شروع کردم. خب آره. ولی خب اون زمانی که کارو گرفتی با A2 گرفتی؟ آره با A2 گرفتم. خب بعد اینکه پس ایتالیایی هم اینجا گرفتی، A2 گرفتی. حالا داشتی توضیح میدادی که تو فیسبوک گشتی؟ تو فیسبوک گشتم، هم به ایتالیا سرچ کردم، مثلا اوفرو لابورو، چرکو لابورو، مثلا این تریسته. بعد مثلا بودن دیگه آگهی ها بودن که حالا ما حالا دنبال اینیم دنبال اونیم. بعد منم خودم پست گذاشتم به ایتالیایی که مثلا من یه دختر مثلا یه استودنت هم اینجا 22 سالمه. سی وی تو گذاشتی دیگه؟ حالا سی وی که نه، مثلا یه سری توضیحات خیلی کوتاه در مورد خودم دارم که حالا مثلا من کارم گرافیک، اگه بخواید میتونم به بچه‌هاتون حالا هنر یاد بدم، آرت یاد بدم و اینا. بعد چند نفر حالا بهم پیام دادن تو همون فیسبوک که با یکیشون دیگه
کارمون اوکی پس شد کارو دیگه. از فیسبوک گرفتی؟ کارو از سوبیتو فیسبوک. نتونستی از اونجا به سوبیتو نتیجه برسی؟ نمیدونم، من واسه سوبیتو ارتباط برقرار نکردم حقیقتش. چقدر جالب. آره ولی پس این شانس بود که بتونی بگیری. آره یعنی تونستی تو چیزی پیدا سوبیتو کنی بیشتر یا کلا هیچی نبود اصلا؟ چرا تو سوبیتو بیشتر میتونم بگم آگهی‌های بار و ویترس و مثلا آرایشگر و این چیزا بودش. اگه مثلا اینجا آهنگ داره پلی میشه عالی. کپی رایت نخوره. خب پس بیشتر کارهای جنراله میشه گفتی سوبیتو؟ آره حالا نه جنرال و تکنیکال و مثلا فنی و اینا هم هستش، ولی خب واسه بیبی سیتر کمتر بود. آره واسه بیبی سیتر کمتر، چون بیبی سیتر بچه‌ها معمولا خانوادن دیگه. بعد کسی که حالا کارفرما نیستش، فقط یه مامانه یا باباست مثلا دیگه، بیشتر سعی میکنه همون لوکال تور بگرده تو فیسبوک و مثلا این چیزا پیدا بکنه، میدونی؟ آره چقدر جالب. آره بعد اینکه پس فیسبوک بچه‌ها شانس دارن بگردن، سوبیتو دیگه مورد دیگه هم هست. فیسبوک مخصوصا خیلی زیاد به جز مثلا به جز این دوتا جای دیگه هم هست دیگه بشه چک کرد؟ آم... یعنی جای دیگه هم تو چک کردی یا نه؟ جای دیگه نه، من فقط لینکدین رو واسه گرافیک چک کردم. نه واسه بیبی سیتینگ یه جای دیگه سرچ کردم. بعد وقتی که پس اونا بهت پیام دادن وقتی تو پست گذاشتی؟ آره من پست گذاشتم. خب بعد اینو چند توضیح روز بده چجوری پیش رفت پروسه؟ پروسه خاصی نبودش، من پست گذاشتم بعدش یه مامانه بهم پیام داد گفتش که من 2 تا دختر دارم مثلا انقدر و انقدر. بعد ایتالیایی؟ خودشون خانواده مثلا آلبانی بودن ولی خب به ایتالیایی حرف ایرانی نبودن دیگه؟ نه به ایتالیایی حرف می‌زدن. خب و بچه‌ها هم به ایتالیایی صحبت می‌کردن. بعدش گفتش که آره مثلا من از این ساعت تا اون ساعت هر روز مثلا میخوام هستی مثلا. هر روزم میخواستم؟ هر روز میخواستم، فقط من یه روز آف داشتم مثلا هر روز از ساعت مثلا صبح فقط 10 تا 1 میرفتم و اینا. بس تقریبا چند ساعت میرفتی در روز؟ روزی 3 ساعت میشد. 10 تا 1 آره. خب بعد اینکه کارش چجوری؟ آسونه؟ چطوره کارش؟ بستگی حقیقتش به بچه داره. من خودم خیلی با بچه‌ها ارتباط برقرار نمی‌کردم ولی خب این دوتا رو مثلا دوست داشتم، آروم بودن، بعد مثلا با مزه بودن، گریه نمی‌کردن. مثلا باشون بازی می‌کنیم یا مثلا ببین یه چیز خیلی جالب واسه بگم، اوایل مثلا اینجوری بودم که خب من با این بچه‌ها چی کار میتونم بکنم، بعد باشون اتل متل تو بازی قشنگ ایرانی بارا بودی جدی قشنگ. بعد دختر بزرگه من اصلا عاشق اتل متل شدم، بعد نمیتونست بخونه. خب من فارسی میخوندم دیگه، این نمیتونست بخونه. بعد مثلا مثلا اینجوری میگه با اشاره بهم میگفت ان مامانش نمیدونه نبینه. آره با اشاره بهم میگفت اتل متل میخوام. بعد دیگه میشستم 3 ساعت باشه. چند سالشون بود؟ بزرگه 6 سالش بود، کوچیکه 3 سالش بود. نه 6 سالش بزرگ. آره بزرگ. خوبه فکر کنم اینجوری اذیت نداره. آره حالا کوچیکم خدا رو شکر آروم بود. بعد اینکه وظایف دیگه هم داشتی داخل خونه؟ نه من فقط بچه‌ها رو نگهداری می‌کردم. چقدر خوب. آخه من یکی از بچه‌های دیگه هم که باهاش صحبت می‌کردم مثلا غذا هم واسه خونه درست می‌کرد و اینا. نه من فقط مثلا بچه‌ها اگه میگفتن گشنمونه مثلا میرفتم یخچال نگاه می‌کردم ببینم آماده چی هست که مثلا بهشون بدم. اینجوری نبود که غذا درست بکنم. بعد چون منم کلا 3 ساعت بیشتر اونجا نبودم دیگه، مامانه سعی می‌کرد همون مثلا اسنک تور بذاره رو میز. چقدر جالب. آره دیگه که من کار نکنم. بعد اینکه حالا بحث جالبش هم اگه بگی که حالا راجع به مادیش میشه. راجب مادیش اینجا خب مینیمومه مثلا، یعنی مینیموم که نداره ایتالیا ولی خب نرمش اینه که حالا از ساعتی 6 7 8 تا 12 یورو که من تا حالا 12 یورویی ندیدم. کمتر دیده میشه. من خودم ساعت 7 یورو تو شغل جنراله نیست دیگه 12 یورو. من ندیدم بچه 12 یورو من فکر میکنم دیگه نوزاد باشه و دیگه و بعد اونایی هم که خیلی تجربه دارن و دیگه واقعا باید بچه داری بکنم. میدونی من بیشتر حالت بازی بوده. متوجه شدم. آره بعد مثلا خودم حالا من تجربه نداشتم دیگه، مثلا اولین کار بیبی سیتینگم بود. من گفتم مثلا اون ساعتی 7 یورو بعد اونا هم اوکی دادن. چقدر عالی. من گفتم که من خودم پیشنهاد دارم مثلا
ساعتی 7 یورو. اول اونا پیشنهاد دادن؟ نه. دقیقاً پیام مثلا دقیقاً اینجوری بگو که بودش که من پستو که اولش مثلا خانم گفتش که بیا اصلا ببینم تو اینا، مثلا از نزدیک با هم حرف بیا بزنیم، ببینم. بیا ببینم از نزدیک با هم خب. حرف بزنیم. بعد من رفتم و نشستیم، گفتش که خب مثلا تو پیشنهاد خودت چجوریه. بعد منم خب خبر داشتم مثلا دستم بود قیمت ها چجوریان. خب این قیمت ها رو از کجا در آوردی؟ از از بچه‌ها هم پرسیدی؟ خونه هم پرسیدم، هم خونه هم کسایی مثلا که قبلا قبلا پس کار کرده آره بودن. بیبی سیتینگ کرده بودم، مثلا میگفتن که یعنی از سایتی ندیدی مثلا؟ نه هیچ جایی، میگم تو ایتالیا نه مکسیموم هست نه مینیموم. آره. بعد من خودم حالا فکر میکردم که خودم با اینکه مثلا نه هیچ اکسپریانسی دارم و اینا، فکر میکردم مثلا 7 یورو اوکی باشه واسه خودم. خب پس ساعتی چقدر با هم دیگه صحبت کردیم؟ من خودم گفتم ساعتی 7 یورو، اونا هم اوکی دادن. چه جالب. آره. قبول کردی دیگه ساعتی 7 یورو. بعد آره. مالیات اینا که نمیدی نه من کش میگرفتم. مالیات بذارینم حالا توضیح بدم واسهتون که مالیاتو اگه حالا استودنت باشید تو ایتالیا، اگر مالیات مثلا درآمدت بیشتر از 500 یورو در ماه بره، باید مثلا مالیات رد بکنی، یعنی باید درخواست. اونم فکر میکنم خودشون کسر میکنن بعد بهتون میدن، یعنی پولی که بهت میدن بعد از کسر مالیات، یعنی تو نیازی نیست که مالیات بدی. اگه تو بار آره اینجوریه، ولی حالا مثلا بیبی سیتینگ و اینا که جایی نه ثبت میشه نه هیچ جا، همینجوریه. پس ساعتی 7 یورو. بعد اینکه کلا هم 3 ساعت کار میکنین دیگه؟ آره کلا هم آره در روز 3 ساعت. بعد مثلا سفری چیزی برن چه جوریه؟ تو هم خودشون میبرن یا تا حالا که پیش نیومده که منو حالا با خودشون ببرن. چند وقت رفتن آلبانی. نه آره رفتن آلبانی، منم خب اونجا بودم دیگه. نه بردن. چیزه مثلا دو تا بچه‌ها با هم دیگه دعواشون بشه چه جوریه؟ با هم دعواشون نمیشد. من خب مثلا سعی کردم مثلا روز اول مثلا یه حالت جذبه‌ای از هم نشون بدم، مثلا باشون خوبم مهربونم و اینا دیگه، همیشه مثلا باشون مهربونم. ولی مثلا یه اتفاقی که میفته که نیاز دارم که واقعا به حرفم گوش بدن، یهو اون حالت اون روی خودم بهشون نشون، آره اون رو بهشون نشون میدم، بعد یهو دیگه ساکت میشینه. ولی اون رو خیلی کم بهشون نشونم در مواقع خیلی آره ضروری که واسه شون چیز نشه، عادی نشه. بعد اینکه اینا چند وقت این داری تو این پوزیشن کار میکنی الان دقیقاً؟ من دیگه امتحانات دانشگاهم که تموم شد شروع کردم دنبال کار گشتن. الان یه حدود 2 ماهی میشه. پس 2 ماه کار کردی، الان هم داره ادامه پیدا میکنی درسته؟ آره الان حالا دوباره برگشتن و من دارم. خیلی عالی. خیلی ممنونم که وقت گذاشتی. بعد بگو دیگه بچه‌ها سابسکرایب هم خیلی ممنونم. مرسی که شما وقت گذاشتین نگاه کردین. امیدوارم که بتونیم حداقل به یک سری از سوالاتون جواب داده باشیم. ممنونم.